خب بچه ها، دوباره اومدم سراغتون تا با واردن شما رو جر بدم. واردن کیه؟ رمز و رازش چیه؟ یا از کجا اومده؟ مکان جایی که ازش اومده دقیقا کجاست؟ امروز میخوام 10 تا راز از واردن براتون بگم که عمرن نمیدونم. سلام رفقا، خوش اومدید به فارسی گیم تیوی. من محمد امینم. لطفا لایک کنید و کامنت انگلیسی بذارید، لطفا ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید، اینستاگرام ما رو هم فالو کنید. لینک چنل دوم و سوممون هم داخل دیسکریپشن هست، حتما اونجا رو ساب کنید. حالا بریم سراغ ویدیو. شماره 10، پیشینه. وقتی که ماینکرافت مثل فیلم ترسناک قدیم بود و یادتونه، وقتی جادوگرها توی دیوارهای تونل‌های معدن شما بودن، صداهای مرموز محیط شما رو به لرزه در می آورد و صدای فانتوم شما رو می‌ترسوند. یادش بخیر، با معرفی واردن توی آپدیت وایلد، بازیکن‌ها به اندازه کافی شجاع بودن که بگردن و کشف بکنن. بایوم‌های عمیق و تاریک به زودی برای تجربه جدید میان. به هر حال واردن چیه؟ شنیدم بعضی از شما میپرسید واردن یه نیروی غیر قابل مهاره که از طبیعت اومده و چالشیه که باید به روش‌هایی که ممکنه به اون عادت نداشته باشید بر اون غلبه بکنید. براندون پیرس، توسعه دهنده گیمپلی وانیلا، میگه گیمپلی سنتی ماینکرافت یکم متفاوته، نشون دهنده سبک جدیدی از موانع طاقت فرسا هستش، اما شما میتونید از پسش بر بیاید. باید بتونید پادشاهای جالبی دریافت کنید. مطمئنا این جوایز آسون به دست نمیان، چون واردن شبیه هیچ کدوم نقشه‌ای که تا حالا در دنیای ماینکرافت با اون مواجه شدید یا از نظر فنی با اون مواجه شدید نیستش. موجودی مهاجم و فوق‌العاده قدرتمند که در بایوم عمیق و تاریک وجود داره و به نظر میرسه که باس ما به نوعی شبیه اژدهای اندل یا ویدر هستش، اما به گفته براندون اینطور نیست، قطعاً بدتره. شماره 9، قاب اندر. در حالی که این یه ایده کاملاً وحشیانه است، ما نیاز داریم که هر چند وقت یک بار به خودمون اجازه بدیم سرگرم بشیم، درسته؟ خب دیدیم در قسمت تئوری بازی خودش به این نکته اشاره کرده که به نظر میرسه واردن رنگ‌ها و سایه‌های مشابهی با پورتال اند داره. دیدیم حتی گفت که اون چیزو هر کجا تشخیص میده، در حالی که مثبت اون رو رد کردش. آیا این امکان وجود داره که واردن از یه فریم پورتال اند اومده باشه؟ احتمالاً نه، اما شاید فریم پورتال اند از واردن اومده باشه. منظورم اینه که ما میدونیم که واردن باز شد و باعث شد که ویدر رو بکشه، اما همچنین میدونیم که اونا بعد از شهرهای باستانی به اند رفتن. از اونجایی که در شهرهای اند وسایل جادویی بهتری نسبت به شهرهای باستانی وجود داره، درست مثل پیشرفت طبیعی جامعه اونا به این معنی که شهرهای اند بعدش میاد. اما چطور میتونستن فریم های پورتال اند رو بسازن؟ فریم هایی که روح اندرمن ها رو رها میکنن و از اون برای باز کردن پورتال استفاده. شماره 8، واردن یه انسان بود. واردن قبل از ورود به مؤسسه آفتاب به عنوان بخشی از مهمونان گروه دوم که رومئو گفت تا مطمئن بشه افرادی که اونا رو بیش از حد عصبانی میکنن رفتار خوبی باشون بشه، با کارمین همراه بود. اما اون در گذشته انسان بود. واردن کچل بود و چشمان آبی مایل به خاکستری داشتش. اون یه چشم استیم پانک داشت، لباس نظامی مثل ارسی. اینجاست که عجیب میشه، چون واردن تقریبا مراقب زندان ماینکرافت، جایی که اون تشنه قدرت شد. صدای واردن رو میشه شنید. عواقب بزرگ به عنوان یه مرد آروم که خیلی مراقب بودش، اما واردن آروم بود و تا حد زیادی پیش رفت، حتی اگه به معنای تهدید مردم برای رسیدن به اون چه میخواست باشه. نکته خیلی مهم، دست به سمت جادوگر دراز کرد و از اون جاودانگی خواستش. خب واردن، این جایی که هزینه داره، تو تمام زندگیت بد بودی، تو فقط میخوای زندگی کنی، اما هشدار میدم ازت میترسن و دو برابر قوی تر میشی و این عواقب خودشو داره. من اهمیتی نمیدم و اینجوری بود که کار انجام شدش. بعد از اینکه از خواب بعدی بیدار شدی، آرزوت محقق میشه. اینطور شد واردن از یه چرت خوب بیدار نشد، در یه تاریک مطلق که باعث شد بفهمه که کور شده. شماره 7، اسکالک گالم. شاید این واردن صرفا یه گالم آهنی قوی تر باشه که از اسکالک ساخته شده. منظورم اینه که ما میتونیم در پوستر افسانه های ماینکرافت و واردن چیزی شبیه به گالم های اسکالک رو ببینیم. حداقل از نظر ظاهری خیلی شبیه به یک گالم آهنی هستش. هر دوی اونا بازوهای بلندی دارن که بلندتر از اون چه باید باشه است. بخش میانی پهن و پاهای کوتاهی دارن. منظورم اینه که واردن از یک گالم آهنی بلندتره، اما از یک گالم آهنی هم قدرتمندتر هستش. پس منطقیه گالمای آهنی به واردن حمله میکنن، اما شاید این یه چیز پیچیده درباره حقارتشون باشه. و
مخصوصا زمانی که واردن میتونه به نفعی در یه تونل 3x1 جا بشه و گالم به عرض کامل بدن و همچنین ارتفاع 3 بلاک نیاز داره تا بتونه به هر جایی بره. منظورم اینه که برای سازندگان باستانی منطقی به نظر میرسه که گالم قوی تری برای دفاع در برابر ویدر بسازن، به خصوص زمانی که به سمت اونا میره راه خودش رو از میون سنگ‌ها باز میکنه و با چیزی که حتی میتونه آبسیدیان رو از بین ببره. دیگه چیکار میتونید بکنید؟ شاید به عنوان این هدف شروع شد و توسط اسکار تصاحب شد و بعدش برای ویژگی خودش تبدیل شد. شماره 6، جایی که به نظر میرسه NPC سنت ماینکرافت رو در طراحی هیولا ادامه میده، واقعیتی که مورد توجه کاربر ردیت Working Elevator 840 شد. در پستی به اشتراک گذاشته شده در ماینکرافت سابردیت Worker Elevator 840 تفسیر اونا از این جانور غول‌پیکر رو نشون داد. این طرح که به نظر میرسید با جوهر یا مداد کشیده شده بود، هیولای بیچهره رو نشون میده که به جلو راه میره و اطرافش رو نوعی فضای خالی تاریک احاطه کرده. تناشه دیگه در نقاشی عنکبوت کوچیکی که بالا سر واردن آویزون شده. اگرچه هنر طرفدارای ماینکرافت چیز جدیدی نیستش، اما این تصویر قطعا تاثیر موندگار و بسیاری از بینندگان داره. واردن یکی از ترسناک‌ترین دشمنان بازیه و این نقاشی بسیاری از جزئیات نمادین مثل شاخ‌ها، حفره باز تنه و رنگ‌های تیره کلی رو به تصویر می‌کشه. جالب اینجاست که به نظر میرسه Working Elevator 840 با این طراحی خلاقیت‌های کمی اختصاص داده و یه دشمن غول‌پیکر رو لاغرتر و از نظر بدنی به انسان شبیه‌تر کرده. همچنین به نظر میرسه که واردن در نقاشی نسبت به همتایان بازی خودش که نابینا هستن و نشون داده شده که خودشونو ناشیانه به اطراف پرتاب میکنن زیباتر راه میره. این واردن باهوش هستش. شماره 5، ندر گاردین. چیزی که منو در این مسیر فشی قرار داد در واقع اسکلت‌های ویدر بودش، چون مثبت و دیگران در ردیت این ایده رو مطرح کردن که شاید اینا اجساد سازندگان سقوط کرده دفن شده یا جذب شده توسط سورسنت هستن که ما اونا رو به عنوان چهره‌هایی از روح‌هایی که در داخل اون به نام افتادن می‌شناسیم. اسکلت‌های باقی مونده بعد از اون در اثر آب و هوای خشن ندر می‌سوزن یا شعله‌ها می‌تونن اونا رو بسوزونن. چون اونا اسکلت هستن و منظورم اینه که مبارزه با اسکلت‌های تناسخ شده‌ای که قبلاً خانواده بودن به نوعی سخته و همچنین میتونه اینطور باشه که اونا خواص منحصر به فرد سورسن رو کشف کردن. بعدش این باعث میشه که به طور تصادفی ویدر و بعدش بقیه رو احضار کنن. اما میدونیم که واردن و اسکلت‌ها توانایی دستکاری و استفاده از روح‌ها رو هم دارن. واردن دقیقاً در همون جایی که صورت‌های سورسن دارن، روح‌ها رو روی سینه‌های خودشون دارن. با این تفاوت که فقط آینه کاری شده. مثلا اگه اون رو بگیرید و به صورت افقی برگردونید کاملاً ردیف میشه. پس چی میشه اگه واردن از ندر اومده باشه؟ بعد خودش صرفا نسخه آینه‌ای از ندر باشه. شماره 4، یک شکارچی کور. واردن اولش استاکر نامیده میشد و در بایم پوشیده از توتم قرار داشت، جایی که مثل این مجسمه باقی میموند تا زمانی که بازیکن نتر سعی کنه کریستال جعبه اونو بگیره و باعث زنده شدن اون بشه. اما این مفهوم در ابتدا برای آپدیت جدید در نظر گرفته شده. براندون توضیح داد که ما این رو در یادداشتی برای بایوم جدید داشتیم و یکی از چیزهایی که میخواستیم در اون باشه پیگلان کوری بود که فقط میتونست به صدا جواب بده، اما مسلماً در اون زمان وقت کار کردن روی اون رو نداشتن. اما ما در نهایت این مفهوم رو برای گروه ماب نابینا اصلاح کردیم. زمانی که یه نشست گیم پلی برای غارها و صخره‌ها انجام دادیم، اون یادداشت به من اختصاص داده شد و به این مفهوم رسیدم که جنبه ترسناک اونم اهمیت خاصی داشتش. تاریخچه مادام العمر اون در ماینکرافت و بنابراین موضوع اصلی در توسعه ماب جدید شدش. علیرغم نمای بیرونی جذاب اون که ربطش بر تاریخچه بازیه، به خوبی آشکار میکرد که بخش ترسناک ماینکرافت احساس پایین رفتن به اعماق غار تاریک برای اولین بار، شنیدن صدای تق‌تق استخونهای اسکلت یا غرغرهای زامبی، همه این جنبه ها تجربه ای رو ایجاد میکنن که تخیل شما رو به چالش بکشه. شماره 3، روح‌های متراکم. واردن هم روح توی سینش داره، پس ممکنه واردن فقط به جای اینکه یک گالم یا چیزی شبیه به اون باشه فقط توده ی صدها روح باشه. این همون چیزی که اون رو خیلی سخت و وحشتناک میکنه، به خصوص با توجه به نظریه ما در مورد اینکه چطور واردن میتونه روح شما رو ببینه، چون از داخل 12 متر سنگ جامد نباید هیچ راهی وجود داشته باشه که واردن بتونه منو بو کنه یا بشنوه. اگه من یواشکی برم اون هنوزم میتونه به من شلیک بکنه. واردن اگه روح متراکم شده باشه قطعا منطقی به نظر میرسه. شماره 2، خشم واردن. در یکی از یادداشت‌های توسعه دهنده اخیر، موجاین به طور خلاصه توضیح میده که چطور خشم واردن به شکل‌گیری طراحی و رفتار موجود در ماینکرافت کمک می‌کنه.
به رودرسانی وال در حالی که موجودات زیرزمینی ترسناکن، بعضی بازیکنان هم با موفقیت اونا رو بازسازی میکنن تا ترسناکتر به نظر برسن. در یکی از یادداشت‌های توسعه دهنده اخیر، موجانگ به طور خلاصه توضیح داد که چطور خشم واردن به شکل‌گیری طراحی موجود کمک کردش. اگرچه موجانگ نگاه کوتاهی به طراحی واردن ارائه نکرد، منشأ این موجود هنوز یه راز کامله و پایه و اساس نظریه پرداز بازی متپد نتونست در برابر حدس و گمان مقاومت بکنه. متپد در یکی از جدیدترین ویدیوهای خودش سعی میکنه با بررسی هر دارایی اضافه شده به بازی با واید آپدیت در مورد ریشه‌های رمز و راز واردن در ماینکرافت نظریه پردازی بکنه. به گفته این نظریه پرداز، این موجود به اشتباه توسط سربازان احضار شد که سعی کردن پورتال رو فرار رو باز کنن، اما در عوض اجازه دادن این حیلا به بود دنیای ماینکرافت برگردن. شماره 1، ویدر. سازندگان باستانی اخیر در نهایت توسط واردن از ویدر نجات پیدا کردن. از این رو به کشتن ویدر اشاره شد، اما در دیسک 5 در واقع میتونید صدای ویدر رو بشنوید که با آرومی توی اعماق زمینه و داره حرکت میکنه، تا اینکه در نهایت به شهر باستانی نفوذ میکنه و بعد از اون یه پورتال به ظاهر خراب در وسط شهر روشن میشه. با این حال به جای عبور چیزی ازش بیرون میاد، فریاد واردن، که اگه بتونید به اندازه کافی به اون توجه کنید، حاوی فریاد مرگ ویدر هم هستش. در مورد اینکه سازندگان باستانی با ندرسار چیکار کردن هیچ ایده‌ای ندارم. اونا ممکنه تازه زندگی کرده باشن و بعد شاید سعی کردن در میان اسها کنار دیوار زندگی کنن، اما در نهایت متوجه شدن که بله، این اتفاق نمیفته و بعدش اونا رو از بین بردن یا تا آخر فرار کردن. خب رفقا، ازتون ممنونیم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگه از ویدیو لذت بردید حتما لایک کنید و نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید تا در آینده ویدیوهای بیشتری تولید کنیم. تا ویدیوهای بعدی، روز و شب خوبی داشته باشید.